که جاده است رو زمین سینه من میرسه ای که تویی همه کسم بی تو میگیره نفسم اگه تو رو داشته باشم به هرچی میخوام میرسم به هرچی میخوام میرسم
دوستی چطور آقای کریم؟ خوبه غذا؟ دست شما خوبه؟ موشه جان آقای کریمی چطوره؟ دستون در نکنه با خدا درس موشه جان